وای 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 اینجا کجا بود من رفتم خبیث بردار یه آبقند بیار قلبم گرفت خبیث دست در نکنه یعنی من بزننم ایران نمیرم دیگه بچه 7 ساله منو داره دست میندازه چه میخواد از خونه بره بیرون مامانش بهش میگه مراقب باش شیطان گولت نزنه رفتم دنبالش میگم عمو کارت دارم نترس منو برده توی خرابه ازم فیلم گرفته گذاشته تو این همین کجای این هوای فضای مجازی کجای تو اونا گذاشته کلی مسخره‌ام کردن خجالت نمیکشن اینا راستون دستگاه بود بهم دادی گفتی واسه پیدا کردن دزدا خیلی خوبه اون ازم زدن اون تقصیر من نبود یارو چرخوندم تو همه کشورها جواب داد آوردم تو اینا دستکار ازم زدن بابا تقصیر من نبود حقیقتا من اون روز جلو یارو رو گرفتم میگم من شیطانم میگه خب چیکار کنم یعنی انقدر من کوچیک شدم بغض همینجا چسبید بشین اینا همشون منو تو درس میدن مثل آب خوردن این برایشون اصلا اینا انگار اصلا از یه دنیای دیگه هست این دستگاه دروغ سنجی تو الکی ها اون روز نشستم دارم اخبار نگاه میکنم خوابم انقدر بغ کرد اصلا منو برمیخواد منو جمعش کن آخر میرم اعتراض میزنم اتاق بغلیمو براشون انداخته ایسلند یارو میگه من در سال یک دفعه هم بیرون نمیرم من یه روز نتونستم بخوابم یعنی انقدر این آدمای پرشور شب یلدام که اومد شب یلدا اینا رو ول کن یه دقیقه که این حرفا رو نداره امیدوارم سالی پر نشاط شادی سلامتی کنار خانواده‌تون داشته باشین و بدون هیچ دغدغه مالی و فکری